با سلام، قسمت سوم از فصل رگرسیون رو در خدمتتون هستم. توی این قسمت در مورد رگرسیون چند متغیره صحبت میکنم. همونطور که قبلا گفتیم، اگه ما یه دیتا ست داشته باشیم که بخوایم فقط بر اساس متراژ خونه قیمت اون رو تعیین کنه، یعنی در واقع ما فقط یک متغیر داریم و دو تا پارامتر تتا صفر و تتا یک. به این نوع رگرسیون خطی تک متغیره میگفتیم. ولی در واقعیت همونطور که میدونید برای همین مثال خونه فقط متراژ نیست که تعیین کننده قیمت هست. ما متغیرهای دیگه داریم که توی قیمت خونه مهم هستن، باید در نظر گرفته شن، مثل تعداد خوابها، تعداد طبقات یا سن بنا. بنابراین برای این مثال میایم و 4 متغیر ورودی در نظر میگیریم و همونطور که میبینید تابع فرضی هم به صورت یک تابع خطی 4 متغیره و 5 ضریب یا 5 پارامتر خواهد بود و مشابه قبل به M تعداد سطرها، تعداد نمونه‌ها آموزشی میگیم و به تعداد ستونها تعداد متغیرهای ما یا تعداد ویژگی‌ها میگیم. بنابراین به صورت فرمول بندی شده رگرسیون خطی تک متغیره به این شکل و رگرسیون خطی چند متغیره هم به این شکل خواهیم داشت و همونطور که قبلا گفتم آپدیت کردن همزمان پارامتر هاست که کمک میکنه به پیدا کردن مینیمم تابع هزینه. در این قسمت میرسیم به ترفندهای عملی در رگرسیون چند متغیره. هدف نرمال سازی اینه که مقادیر ویژگی ها رو تو یک مقیاس مشابه قرار بده. به عنوان مثال اندازه خونه میتونه از 0 تا فرضاً 1000 متر باشه، ولی تعداد خواب ها خیلی محدودترن، خیلی کمترن. 1 2 3 4 5 خواب میتونه داشته باشه یه خونه در رنج معقول. بنابراین برای اینکه اثر اون متغیرهایی که مقادیر عددشون زیاد هست روی کار ما تاثیر نذاره، ما باید بیایم همه اینها رو بیاریم توی رنج. به این کار نرمال سازی میگن و هدفش هم این هست که افزایش سرعت همگرایی رو در گرادیان کاهشی بالا ببره. یکی از بهترین روش‌ها برای این کار نرمال سازی میانگین هست که فرمولش به این صورت هست. مورد دومی که میخوام بگم تعیین نرخ یادگیریه. سوال اینجاست که چطور میشه مطمئن شد که گرادیان کاهشی داره درست عمل میکنه، یعنی ما رو به مینیمم میرسونه؟ یا اینکه سوال بعدی اینه که مقدار مناسب برای نرخ یادگیری چیه؟ چقدر ما اونو کوچیک یا بزرگ بگیریم اون آلفا رو؟ یک آزمایشی که وجود داره آزمایش همگراییه که میگه که اگر مقدار تابع هزینه J در یک تکرار به اندازه کمتر از 10 به توان -3 تغییر کنه، همگرایی رخ داده. از نشانه‌های عملکرد نادرست گرادیان کاهشی اینه که اگر نرخ یادگیری بیش از حد کوچیک باشد، همگرایی بسیار کند خواهد بود. اگر نرخ یادگیری به درستی انتخاب نشه، مقداردهی نشه، وقتی تکرارها بالا میره تابع هزینه به مینیمم نخواهد رسید و زیاد خواهد شد. بنابراین این نشونه ای از این هست که آلفا به درستی انتخاب نشده و الگوریتم داره به سمت واگرا شدن پیش میره. به طور خلاصه اگر نرخ یادگیری خیلی کوچیک انتخاب بشه، همگرایی خیلی کند هست و از طرفی اگر خیلی بزرگ انتخاب بشه ممکنه به عدم همگرایی برسیم. خب فصل دوم هم اینجا به پایان میرسه. فصل بعدی ما راجع به رگرسیون لوجستیک صحبت خواهیم کرد. با ما همراه باشید.